درود عزیزای دلم. دکتر شوبر هستم و بحث امروزمون در مورد سنگ کلیه است. زمانی که تشخیص میدیم شما دچار سنگ کلیه شدی، اول از هر چیزی باید بدونی که نگرانی وجود نداره. چون چندین گزینه درمانی مختلف برای سنگ کلیه وجود دارن، از جمله درمانهای بدون نیاز به جراحی و درمانهای با جراحی. با هم بهترین گزینه درمانی رو برات انتخاب میکنیم. اما خب چون تصمیم گیری برای انتخاب اینکه کدوم روش درمانی خطرات کمتری داره و کدومشون مزایای بیشتری دارن، تصمیم گرفتم که این ویدیو رو پست کنم تا قبل از اینکه زیر تیغ جراحی بری بدونی چی به چیه و بعدش چه خواهد شد. در روش بدون جراحی ما میخوایم سنگ با دارو و رژیم غذایی خارج بشه. هرچی سنگ کوچکتر باشه احتمال عبور و خروجش بیشتره. این روش چون جراحی درش دخیل نیست بی خطر به نظر میرسه، اما اینطور نیست. چون ممکنه که این سنگ رشد کنه یا حرکت کنه یا حتی باعث انسداد بشه که دردش واقعا زیاده و با این انسداد طبیعتاً به کلیه ها آسیب زده میشه. در یک دوره 4 ساله احتمال اینکه سنگ کلیه شما رشد کنه یا جابجا بشه 70%. اگر سنگ کلیه با دارو خارج بشه، این عبور و خروج همراه با درد و ناراحتی خواهد بود که برای کنترل این درد باید از مسکن استفاده بشه. اگر سنگ کلیه با دارو از بین نره و علائمش گسترش پیدا کنه و یا بدتر بشه، من جراحی رو بهت توصیه میکنم. قبل از اینکه برم سراغ روش‌های جراحی، خیلی سریع میخوام انواع سنگ کلیه رو بهتون بگم. چون همه سنگ‌های کلیه از یه جنس نیستن و انواع مختلفی دارن. سنگ‌های کلسیومی. سنگ‌های کلسیومی متداول ترینن که اغلب از کلسیوم اکسلیت ساخته شدن. نخوردن غذاهای سرشار از کلسیوم اکسلیت به پیشگیری و کنترل این بیماری کمک میکنه. این غذاها شامل چیپس سیب زمینی، بادام زمینی، شکلات، چغندر و اسفناج. با اینکه این نوع سنگ کلیه از کلسیوم ساخته شده، اما دریافت کلسیوم کافی در رژیم غذایی میتونه از تشکیل این نوع سنگ جلوگیری کنه. اگر تا الان من رو در یوتیوب دنبال نکردی، همین الان سابسکرایب کن تا پاسخ بسیاری از سوالات پزشکی تو در صفحه من به رایگان پیدا کنیم. نوع دوم سنگ کلیه یوریک اسیدیه. این نوع سنگ کلیه در مردان بیشتر از زنان دیده میشه و میتونه در افراد مبتلا به نقرس و یا کسانی که شیمی درمانی میکنن هم ظاهر بشه و در صورت اسیدی بودن ادرار ایجاد میشه. پورین زیاد خوردن باعث افزایش سطح اسید در ادرار میشه. پورین ماده بیرنگه و در پروتئین های حیوانی مثل ماهی و گوشت قرمز زیاد پیدا میشه. سنگ های استرووایت که بهشون سنگ های عفونی هم میگن، چون باعث عفونت کلیوی میشن و بیشتر در خانم هایی که عفونت مجاری ادراری دارن دیده میشن. و آخریش سنگ های سیستاینه که بسیار نادرن و در اثر اختلال ژنتیکی در بازجذب کلیوی اسید آمینه سیستاین رخ میدن. داروهایی که برای سنگ کلیه استفاده میشن شامل الوپورینول برای سنگ‌های یوریک اسیدی، محلول‌های فسفوردار و تایازاید دیورتیکس برای جلوگیری از تشکیل سنگ‌های کلسیومی و سدیم بایکربونات یا سدیم سیتریت هم برای کاهش سطح اسید در ادرار استفاده میشه. برای کنترل درد هم از ایبوپروفن، استامینوفن و ناپروکسم سدیم استفاده میکنیم. خب حالا بریم سر اصل مطلب، یعنی گزینه‌های جراحی. 3 آپشن جراحی وجود داره که اولیش
شاک ویو لیتوتریپسیه. آپشن دوم یوریتروسکوپی و آپشن سوم و آخری پرکیوتینیوس نفرالیتاتومی. حالا هر کدوم از اینا رو با هم بررسی میکنیم تا بهترین روش رو برای شما انتخاب کنیم. آپشن اول شاک ویو لیتوتریپسی. این یه روش جراحیه که در اون امواج با انرژی زیاد از طریق آب به کلیت منتقل میشه تا سنگت رو به قطعات کوچکتر تبدیل کنه. این باعث میشه تا عبور این سنگ ها از دستگاه ادراریت راحت تر باشه. بعد از انجام این عمل نیازی شب در بیمارستان بمونی و میتونی همون روز بری خونه. این روش همراه با بیهوشی عمومیه، یعنی در حین جراحی شما خوابی. این نکته رو هم بگم که اگر از داروهای رقیق کننده خون استفاده میکنی قبل از جراحی نباید مصرفشون کنی. بعد از عمل ممکنه درد پهلو، کبودی، حالت تهوع و استفراغ و حتی خون در ادرار داشته باشیم. همچنین ممکنه بعد از عمل تا چند هفته سنگ از کلیت خارج بشه. مزایای این روش چیه؟ مزایای این روش درمانی اینه که هیچ برشی وجود نداره. یعنی جایی از بدنت پاره نمیشه و همینطور خطرات این روش کمه. میزان موفقیت این روش درمانی به عوامل مختلفی از جمله اندازه و سختی سنگ و نوع بدن خودت بستگی داره. خب حالا بدیهای این روش به چه صورته؟ 1% ممکنه که شما بعد از انجام این درمان به یه روش دوم مثل یوریتروسکوپی هم نیاز داشته باشیم تا همه سنگ‌هات پاکسازی بشن. خطر خونریزی جدی 1/1000، یعنی خیلی خیلی کم. اما اگر اتفاق بیفته نیاز به انتقال خون داریم. 1% ممکنه که پس از عمل درد شدیدی داشته باشی و احتمال کمی وجود داره که به سپسیس مبتلا بشی که این یه عفونت جدیه. معمولاً میتونید 2 روز بعد از این عمل به انجام فعالیت‌های عادی روزانت برگردید. اگر تا الان این ویدیو رو لایک نکردی حتما همین الان لایکش کن. با این کارت به خیلیا کمک میکنی تا به این ویدیو دسترسی داشته باشن و بیماری و دردشون کم بشه. روش دوم یعنی یوریتروسکوپی. در این روش یه ابزار به نام یوریتروسکوپ از طریق مثانه به داخل مجرای ادراریت وارد میکنیم و بعدش سنگ کلیت رو با لیزر خرد میکنیم. ذرات باقی مانده هم به راحتی از مجرای ادراریت خارج میشه. بعد از انجام این عمل هم نیاز نیستش که شب در بیمارستان بمونی و میتونی همون روز بری خونه. این روش هم همراه با بیهوشی عمومیه. در این روش به استنت نیازه. استنت یه لوله توخالی نرمه که حدود 25 سانتی متر رو از یه ماده پلاستیکی انعطاف پذیری ساخته شده. استنت در لوله باریکی که ادرار رو از کلیه به مثانت میرسونه، یعنی میزنای، قرار داده میشه تا باز نگهش داره. استنت 1 هفته بعد از جراحی در بدنت میمونه و بعدش مجدد که ویزیت شدی خارجش میکنیم. برای بسیاری از بیماران استنت ممکنه باعث تحریک مثانه و میزنای بشه که باعث گرفتگی، ناراحتی و کمردرد هنگام ادرار کردن، خون در ادرار، تکرر ادرار و درد مثانه میشه. این علائم همشون با دارو قابل کنترلن. فایده یوریتروسکوپی چیه؟ یوریتروسکوپی فایدهش اینه که در این روش هیچ برشی وجود نداره و ازش میتونیم برای اون سنگ‌های استفاده کنیم که با روش اول خرد نشدن. میزان موفقیت این روش درمانی به عوامل مختلفی از جمله سختی سنگ و نوع بدن خودت بستگی داره. حالا بدیهای این روش چیه؟ بدیهای این روش اینه که برای از بین بردن تمام سنگ‌ها باز ممکنه به یه روش دومی نیاز داشته باشیم. خطر آسیب به میزنای 1/1000، یعنی خیلی خیلی کم. اما اگر پیش بیاد باز برای ترمیم میزنای نیاز به یه جراحی دیگه داریم.
1% ممکنه که به مدت 2 تا 3 هفته به استنت نیاز داشته باشی و احتمال کمی وجود داره که به سپسیس مبتلا بشی. معمولاً میتونی 1 تا 2 هفته بعد از این عمل به انجام فعالیت‌های عادی روزانه‌ات برگردی. روش سوم یعنی پرکیوتینوس نفرالیتاتومی. در این عمل جراحی یه برش کوچیک ایجاد میکنیم و بعدش یه لوله رو مستقیم وارد کلیت میکنیم. این به ما این امکان رو میده تا این سنگ‌ها رو بشکنیم و از بین ببریم. این روش نیاز به زیر نظر گرفتن شبانه داره. این یعنی شب در بیمارستان میمونی و روز بعدش میتونی بری خونه. این روش هم همراه با بیهوشی عمومیه. این نکته رو هم بگم که اگر از داروهای رقیق کننده خون استفاده میکنی قبل از این جراحی هم نباید مصرفشون کنیم. در این روش هم به استنت نیازه. مزایای این روش چیه؟ مزایای این روش اینه که بالاترین میزان موفقیت رو در برداشتن سنگ کلیه داره و میتونی با همین یک روش اکثر سنگ‌های کلیت رو پاکسازی کنی. حالا بدیهای این روش چیه؟ بدیهای این روش اینه که در این روش خطرات بیشتری نسبت به سایر آپشن‌ها وجود داره. 1% خطر خونریزی جدی، 1% خطر تجمع مایعات در اطراف ریه که اگر این اتفاق بیفته باید 1-2 تا سوزن بزنیم تا این مایعات خارج بشه. احتمال کمی وجود داره که به سپسیس مبتلا بشی. معمولاً میتونی 1 تا 2 هفته پس از انجام این عمل به انجام فعالیت‌های عادی روزانه‌ات برگردی. یادت نره این ویدیو رو لایک کنی و میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست و آشنا بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستی. همونطور که میبینی ویدیوهای دیگه‌ای هم هستن که میتونی به سادگی 1 کلیک از مطالبشون بهره مند بشی. خودت هم اگر خدایی نکرده مریض احوالی این زیر برام بنویس مشکلتو، یه تشخیص رایگان از من هدیه به تو. بدرود عزیزم.